درود بر شما همراهان گرامی و عزیز. به کانال خودتون خوش آمدید. رکسانا صابری از پایه‌گذاران جنبش جیسونی رضاییان در 17 آوریل 2019 برای 100 روز بازداشت در زندان اوین مربوط به سال 2009 از جمهوری نکبت اسلامی در دادگاه عالی آمریکا شکایت و تقاضای $150 میلیون غرامت کرد. در تاریخ 3 مارس 2021 دادگاه به پرداخت مبلغ $46270 غرامت به صابری برای قطع درآمد در دوران حبس رأی داد. رکسانا صابری، خبرنگار ایرانی آمریکایی، متولد اردیبهشت 56 در ایالت داکوتای شمالی از پدری ایرانی و مادری ژاپنیه. او در آمریکا از رشته خبرنگاری فارغ التحصیل شد و در سال 2003 ناگهان خیلی دلش خواست سرزمین پدری خودش رو بشناسه و به ایران رفت تا 1-2 سال آنجا خبرنگاری کنه. چون کار در ایران آرزوی همه روزنامه‌نگاران آمریکایی است و اینکه صابری در سرزمین پدری بسیار گشت و نهایتاً گویا اصلاح طلبان رو جذابترین یافت. چشمان اصلاح طلبان سگ داره لامصب. او 2 سالی به عنوان خبرنگار آزاد با اصلاح طلبان در رفت و آمد بود و به صورت پاره وقت در سایت انگلیسی مجمع تشخیص مصلحت نظام هم کارهای میکرد و اوایل 2006 بود که سرزمین پدری متوجه حجم بالای علاقه صابری به خودش شد و کارت خبرنگاری وی رو باطل کرد. با وجود این صابری به آمریکا برنگشت و اعلام کرد که میخوام در سرزمین پدری درباره سرزمین پدری کتاب بنویسم و در تاریخ 22 بهمن 1387 صابری به اتهام خرید مشروب دستگیر شد. بچه‌ها احتمالاً مهمونی پیروزی فتنه 57 رو داشتن، اما بعد به جاسوسی برای آمریکا متهم شد. نکته اینجاست که وکیل او پس از آزادی وی از زندان تایید کرد که رکسانا صابری از یکی از اسناد محرمانه مجمع تشخیص مصلحت نظام کپی گرفته و اون رو بدون اینکه مورد استفاده قرار بده نزد خودش نگه داشته. این یعنی پاسپورت اوین. صابری جمعاً 100 روز بازداشت بود و در این مدت در اعتراض به اتهامات غیر واقعی اعلام اعتصاب غذا کرد و طبق معمول خواهران و برادران حقوق بشر نامه‌هایی از قبل تایپ شده رو با سربرگ رکسانا صابری منتشر کردند و صدایش شدند. یکی از این نامه‌ها از طرف بهمن قبادی بود که خودش رو نامزد رکسانا صابری معرفی کرد. لابد به همین دلیل صابری باید هرچه زودتر آزاد میشد وگرنه بهمن قصه میخورد. نامبرده سرانجام در تاریخ 23 اردیبهشت 88 آزاد شد و ظرف 3 روز فلنگ رو از سرزمین پدری بست و به آمریکا مراجعت نمود. گفته میشه که نامبرده پشت سر خودش رو هم نگاه نکرد مگر برای غرامت خواهی و تکلیف عشق بهمن به رکسانا هم روی هوا ماند. صابری در شکایت خودش برای 2 نوع ضایعه ناشی از حبس ناعادلانه تقاضای $150 میلیون غرامت کرده بود. اول صدمات روحی ناشی از حبس و دوم ضرر مالی ناشی از عدم کسب درآمد در دوران حبس. اما دقت کردید که گفت کار نمی‌کرد، می‌خواست کتاب بنویسه. و اینکه قاضی پرونده هم شرایط صابری رو در مقایسه با قربانیان پرونده‌های مربوط به حملات تروریستی منجر به مرگ واجد دریافت غرامت 150 میلیونی ندونست و نهایتاً برای خسارات ناشی از قطع درآمد به اندازه متوسط درآمد یک روزنامه‌نگار آمریکایی برای او غرامت در نظر گرفت. نامبرده از سرزمین پدری $46,000 برداشت کرد و اما معصومه علی نژاد کپیکار اعظم 5 ماه بعد از صابری پرونده 500 میلیونی خودش رو به جریان انداخت. او به خوبی میدونست که با ادعای شرم‌آور بازداشت برادرش واجد شرایط غرامتخوری نیست. حتی قاضی پرونده در فوریه 2022 به او تذکر داد که این پرونده رو خواهد باخت، اما علی نژاد این رو هم میدونست که قرار مهدیوف چند ماه بعد زنگ خونش رو بزنه و دوستان مهدیوف در داووس از هلیکوپتر آویزان بشن و 1.5 سال بعد در لندن تهدید بشه و غیره و بنابراین پرونده علی نژاد همچنان بازه تا به اندازه $500 میلیون درد و رنج و تهدید جمع کنه. دوستان، حکم نهایی دادگاه که در 3 مارس 2021 صادر شده مجموعاً $24,302,160 غرامت به رکسانا صابری داده شده. باشه، سعی می‌کنم. ما می‌خوایم موفق‌تر باشی. اگه تو جیغ و داد بکنی، عصبانی بشی،
اگه تو بگی که من فاکینگ نیستم فاکینگ بکنی اینو میشی خشمگین میتونه باشی توی میدید فرینج. اونا میخوام ما رو عصبی کنن که بعد بگن که اینا هیستریکاله. اصلا ببین I don't care که اونا به من چی میگن. مهم چیزی که هست. مهم چرا مهمه؟ بین تو جلو فدریکو موگرینی چرا که هر کسی میخواد جانشینش بشه تو رو به عنوان رهبر ببینن تو. یک مدرک رسمی از جاسوسی معصوم علی نژاد لو رفته. در تاریخ 31 فروردین 88 اخبار محرمانه از اوضاع ایران پیش از انتخابات ریاست جمهوری از دفتر رصد منطقه‌ای لندن واقع در سفارت آمریکا در این شهر به وزارت امور خارجه ایالات متحده مخابره شد. این مکاتبه شامل گزارش ملاقات‌های محرمانه و غیر محرمانه مسئول دفتر لندن یعنی شخصی به نام پولوف با افرادی بود که درباره جو موجود در دو جبهه اصلاح طلب و اصولگرا و نتایج احتمالی انتخابات پیش رو با آنها گفتگو شده بود و محافظت از هویت افرادی که اطلاعات حساسی رو در ملاقاتشون به اشتراک گذاشتن مخصوصاً تأکید شده بود و در بند 12 این مکاتبه محرمانه از ملاقات با مسیح علی نژاد به عنوان روزنامه‌نگاری که برای کروبی کار می‌کرد گزارش شده و گزارش به این شرحه که معصومه علی نژاد که باید از هویتش به شدت محافظت کنن روزنامه‌نگار ایرانیه که برای کروبی کار میکنه. به پولوف گفته که به نظر او کروبی به دلیل غرور شخصی و بدون توجه به اینکه چه آسیبی به چشم انداز سایر کاندیداهای اصلاح طلب وارد میکنه و صرف نظر از دورنمای ضعیف خودش در انتخابات احتمالاً در انتخابات باقی میمونه. علی نژاد استدلال کرده که با کنار رفتن خاتمی اصلاح طلبان نمیتونن انسجام کافی در صفوف خودشون ایجاد کنن تا روی یک نامزد توافق کنن. علی نژاد موافقت کرده که عدم انسجام در میان اصلاح طلبان احتمالاً به نفع احمدی نژاد خواهد بود و خاطر نشان کرده که ما ایرانی ها نمیدونیم چگونه سازش کنیم، نمیدونیم سازش اصلا چیه و بنابراین مفهوم سازش رو با شکست یکی میدونیم. و اگر یادتون باشه یک ویدیو منتشر کردم که به مأموریت علی نژاد برای ملاقات با اوباما اشاره شد که یکی از مقامات سفارت ایالات متحده در لندن پس از درخواست ویزای آمریکا توسط علی نژاد او رو برای ملاقات به سفارت آمریکا در لندن دعوت کرد و از او برگه مأموریت از طرف روزنامه اعتماد ملی خواست. این در حالیه که در 26 اسفند 87 اعتماد ملی نامه‌ای به سفارت آمریکا ارسال کرد که در آن مأموریت علی نژاد رو تایید می‌کرد. ویزای آمریکا برای علی نژاد در فروردین 88 صادر شد که مطابق با زمان مکاتبه محرمانه فوقه و به احتمال قریب به یقین پولوف آن مقام سفارت ایالات متحده در لندن بوده و در برابر کمک برای دریافت ویزا علی نژاد رو به خبرچینی تشویق کرده. کسانی که با علی نژاد در دوران حضورش در اعتماد ملی آشنا بودن میدونن که کروبی برای این مظهر فساد منفعت بسیار داشت. حمایت مالی جای خودش، کروبی بارها گیانکاری‌های علی نژاد رو ماله کشید و از سقوط آزادش علیرغم بی‌لیاقتی، بیسوادی و فساد او جلوگیری کرد. علی نژاد با حمایت‌های کروبی و دوستان از قمی‌کلا به لندن رسید و حتی ویزای آمریکا رو هم از صدقه سر اعتماد ملی گرفت. اما در ازای پیشنهادی تازه در فروش کروبی لحظه درنگ نکرد. حقیقتی که باید برای کسانی که کنار او می‌ایستن درس عبرت باشه و برای روشنگری دنیا منتشر بشه. بله، چنین پست و بیمایه است این جاسوس ملعون هزار جانبه. و لطفاً لینک مدارک کامل مکاتبه محرمانه از لندن به وزارت امور خارجه آمریکا رو میتونید در بانک عمومی مدارک دموکراسی آمریکا پیدا کنید و حتما در سایت ویکیلیکس هم هست. ولی یهو بیاد این استندآپ کمدین نه فارسیشو بگیم ما ایرانی هستیم مثلا مسخره سرپایی بکنه. شادی امین، چپی که اینترنشنال و غیره تلاش دارن اون رو فعال سیاسی و لیدر قیام معرفی کنن، در اروپا صرفاً یک استندآپ کمدینه. به نظرم شادی امین به جای اینکه تلاش میکنه شاهزاده رو تخریب کنه روی همان دلقک بازیش متمرکزتر بشه بهتره و جان کلام این که سیستم جمهوری برای ایران از بهترین تا بدترینش فاجعه به بار میاره و اکثر ما میدونیم که چرا داریم از طرح بازگشت به مشروطه حمایت میکنیم، چون دقیقاً در مقابل جمهوری دوم تحمیلی امثال ستوده هاست. پاینده ایران، جاوید شاه تا ابد.
بهترین ها رو برای تک تکتون آرزو دارم. روز و روزگارتون خوش.